تا قبل از اینکه این کیف تموم بشه، این آموزش صرفا یک کیف مرواریدی بود که خاص و خوشگل همینجوری که میبینین. من شبیه باد بزن میبینمش، انگار یک باد بزن رو به شکل کیف مرواریدی در برده باشی. ولی راستش تو خونه ما اینجوریه که من هر کیفی رو که میبافم تا مامانم میبینه، از اونجایی که علاقه زیادی به گل و گیاه داره، اونو شبیه گلدون میبینه. و خب دقیقا همین بلا سر همین کیف اومد و مامانم الان همینجوری که میبینینش تبدیلش کرده به یه گلدون. حالا این آموزش هم میتونه یه کیف ماربریدی باشه، هم یه گلدون خیلی شیک و خاص و مدرن که میتونین ببافینش و ازش لذت ببرین هر دو جانبه. دیگه انتخاب با شماست، به هم بگید که در انتها شما کدوم رو انتخاب کردین، کیف مرواریدی یا گلدون مرواریدی رو. و اینکه مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف یا گلدون من تقریباً از 350 گرم مهره پلاستیکی سایز 8 استفاده کردم. همچنین تقریباً از 30-40 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و بچه‌ها من واسه دستاش از مهره سایز 10 استفاده کردم که شما میتونین با همون سایز 8 تون یا هرچی استفاده کنین. برای شروع تقریباً 2 متر نخ جدا کنین. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین به این شکل. حالا سر دیگه نخ رو بیارین به صورت مخالف وارد همین مهره کنین، همسر کنین و بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 3 تا دونه مهره بیارین بچه‌ها، یکیشو بندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ. به این شکل بچه‌ها حالا سومی و یا همون آخری رو بندازین داخل یه سر نختون. همینجا نگرش دارین، فرقی نداره کدوم سر نخ. حالا سر دیگه این نخ رو به صورت مخالف واردش کنین یا به اصطلاح ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومی خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا روتین همین خونه رو هی باید تکرار کنیم. به این شکل که 3 تا دونه مهره بردارین، یک رو بندازین داخل این سر نخ، یک رو داخل اون سر نخ و با سومی ببافین. به این شکل بچه‌ها اینم از سومین خونه. حالا روتین همین خونه رو، همین 2 تا خونه آخر رو روتینش رو تکرار کنین و ادامه بدین. چند ثانیه دیگه بهتون میگم که چقدر ادامه بدین. خیلی خوب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم. اینجا الان ردیف اول من تا حالا 26 تا خونه بافتم. الان میخوام خونه آخر، خونه 27م از ردیف اول رو ببافم. واسه بافت خونه آخر بچه‌ها 3 تا دونه مهره برمیدارین و هر 3 تا رو میندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم. راستی بچه‌ها اگه حین بافت نختون کوتاهی نشد، ویدیو فلسفه رو نگاه کنین تا اینکه اگه بلد نیستین البته ببخشید و خب بتونین بافت رو ادامه بدین. سومی رو میارین سر نخ و با سر دیگه این نخ میبافین. به این صورت اولین ردیفمون که شامل 27 تا خونه هست تکمیل شد.
حالا واسه شروع ردیف بعد، ردیف دوم، اینجا 3 تا دونه مهره برمیدارین و بچه ببینین الان یه سرنخ دارین. شما اینجا یه سرنخ الان داریم به سمت بافت، یه سرنخ داریم به سمت بیرون بافت. هر 3 تا رو بندازین داخل. به این شکل خونه اول تشکیل شد از ردیف دوم. حالا واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که الان بچه‌ها نخ پایین رو از این مهره کنارش رد کنین در وهله اول. به این شکل. حالا اینجا 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل. اینم از خونه دوم از ردیف دوم. خونه های بعد رو هم دقیقا همین روتین. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل. و خب بچه ها الان همین روند بافت رو ادامه بدین تا برسین به انتهای ردیف و من اونجا میبینمتون. خیلی خب بچه ها ببینین من همجور بافتم. الان رسیدم به آخرین خونه از ردیف دومم. اینجا بچه ها که نخ پایین رو که اولا از مهره کنارش رد کنین. حالا اینجا بچه ها 2 تا دونه مهرتون رو بیارین و هر 2 تا رو بندازین داخل نخ پایین و ببافین. به این شکلی ردیف دوممون هم به اتمام رسید. حالا بچه روتین همین ردیف، شروعش، خونه‌های وسط، پایانش رو هی باید تکرار کنین و ردیف‌های بیشتری ببافین. این عمل طول کیفتون رو تعیین میکنه. هر چقدر دلتون میخواد ادامه بدین. من چند ثانیه دیگه میام که بهتون بگم من چقدر ادامه دادم و با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ها ببینین من بافت رو ادامه دادم. من اینجا 10 تا ردیف همینجور که دارین میبینین بافتم. نکنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حالا شما بر اساس اینکه میخواین ارتفاع و طول، بذارید ببینم این طول این عرض بچه این ارتفاع یه جوری میشه عرض کیفتون. خب یعنی بلندای کیفتون هر چقدر میخواین بیشتر باشه این ردیف ها رو بیشتر ببافین. واسه من 10 تا اوکی. حالا میخوایم با هم دیگه ادامه بدیم. بچه همین شکلی بافتتون رو جلوی خودتون قرار بدین. اون 27 ردیف و اون عرض کارتون که واسه من تعداد 10 تا ردیفه. حالا اینجا یه مقدار نخ بیارین بچه ها و از این لبه بشمارین 1 2 3 4 5. نختون رو وارد این مهره پنجم کنین. به این شکل بچه ها. حالا بچه ها ببینین یه سرنخ به سمت بیرون بافته، یه سرنختون به سمت بافت. این سرنخ به سمت بافتیه رو از 2 تا دونه مهره کناریش هم رد کنین. ببینید به این شکل. حالا یه دونه مهره بیارین. خب بچه ها بندازین داخل اون سرنخ که به سمت بیرون بافت بود. به این شکل. اینجا همسر کنین. بکشین. و حالا این سرنختون رو که داخلش مهره انداختین رو از این مهره آخری که الان نختون روی بافت رد شده این به صورت خلاف اون نخ قبلی که الان ببینین الان نخ رد شده به این سمت. حالا پس ما این یکی سرنخ رو رد میکنیم از این سمت به اون سمت. به این شکل میکشیم.
دوباره من اینجا همسر میکنم و میکشم. این محکم بدید. اینجا کشیدن ها رو قشنگ محکم انجام بدید. حالا از این به بعد قراره بافت رو این شکل من به شما نشون بدم که قشنگ متوجه شید. میبینین اینجا اولین خونه 4 تاییمون تشکیل شد که یه همچین حالتی رو روی بدنه کار ایجاد میکنه. حالا باید چیکار کنین؟ حالا بچه‌ها ببینین اینجا 2 سر نخ داریم. یه سر نخ میشه موماس و دقیقاً کنار این بدنه بافتتون که هم میشه اون بیرونی تره. این که ماماس هست رو از 2 تا دونه مهره کناریتون رد کنین به این شکل. حالا اینجا یه دونه مهره برداریم بندازین داخل اون یکی سر نخ. به این شکل و حالا همین نخ رو که داخلش مهره هست رو ببینین از همین مهره آخریه که اینجا روی بدنه رد شدیم کدوم بود؟ این که نخمون از این سمتش اومده بیرون، از این سمت رفته، از این سمت اومده بیرون. این رو خلافش رد میکنیم، یعنی حالا از این سمت میریم که از این سمت بیاد بیرون به این شکل، خلاف نخ قبلی دقیقاً. و حالا میکشیم به این شکل. دومی خونه 4 تاییمون هم همونجوری که داریم میبینیم تشکیل شد. حالا بچه اینجا کار کنین؟ ببینین دوباره اینجا 2 سر نخ داریم. یه سر نخ که قشنگ مماس شده روی این بافتمون، یه سر نخ هم که این بره. میبینین این یکی نزدیکتره مماس‌تره، این یکی دوره نسبتاً. این نزدیکه رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد میکنیم در وهله اول. به این شکل و بعد چیکار میکنیم؟ بعد یه دونه مهره میاریم میندازیم داخل اون یکی سر نخ. به این صورت. و حالا همون مهره بود که الان نخمون اون سر نخمون از توش رد شده. حالا همین سر نخ رو که داخلش مهره انداختیم رو میایم در خلاف نخ قبلی از همین مهره رد میکنیم و محکم میکشیم. بچه اینجا هر مرحله رو قشنگ محکم بکشین که در انتها کار تمیزتری داشته باشین. خب بچه میبینین یه همچین روتینیه، دارین متوجه میشین چی میشه؟ ببینین هر وقت این خونه 4 تایی تشکیل شد ما میرسیم به جایی که 2 سر نخ داریم. یه سر نخمون اینجوری مماسه به بافت نزدیکتره، اون یکی سر نخ یکم دورتر و به این شکله. اون که نزدیکتر هست رو از 2 تا مهره کناریش رد میکنیم و بعد یه دونه مهره میاریم میندازیم داخل اون یکی سر نخ. به این شکل. و الان ببینیم اون یکی سر نخ ما کجاست؟ داخل این مهره، درسته؟ حالا همین سر نخ رو که الان مهره انداختیم داخلش رو از همین مهره فقط خلاف نخی که داخلش هست رد میکنیم و محکم و فشار قوی دستتون میکشین. میبینین؟ اینجا بازم یه خونه 4 تایی تشکیل شد. الان 4 تا خونه 4 تایی اینجا تشکیل دادیم. خب بچه همین روتین رو هی باید تکرار کنیم تا برسین به این سمت. من ادامه میدم به اون سمت که رسیدم میام که بهتون بگم که تا کجا باید این روند رو ادامه بدین. دیگه روند روتینش هم که یاد گرفتین، اگه اشکالی واسهتون پیش اومد یکم ویدیو رو بزنین از قبل و همین رو ادامه بدین. الان همینجا رو ببینین 2 سر نخ داریم. این سر نخمون که مماسه بر کار رو از 2 تا مهره رد میکنیم داخل این یه دونه مهره میندازیم و از این مهره برخلاف نخ قبلی رد میکنیم و همین شکلی ادامه میدیم. خیلی خوب بچه من بافت این قسمت ها رو ادامه دادم و بچه تا کجا باید ادامه بدین؟ تا جایی که حالا یادم نمیاد از اونور شروع کردیم یا از اینور،
تا این که برسیم به اون سمت این بافتتون، تا جایی که نگاه کنین از این ور بشمارین 1 2 3 4 4 تا از این مهرهای این بالا خالی بمونه و بقیهش به این شکل. اگه ببینین از اون سمت هم همینه، 1 2 3 4 خالی و بعد به این شکل، این شکلی بافت ها تشکیل میشه که این عمل همجوری که تا الان دیدین احتمالاً باعث ایجاد این چین ها روی این بافتتون میشه بچه ها. که ببینین الان این قسمت رو میبینین که جلوتون گذاشتم، این روی کیفتونه، این دیواره بیرونیه. چرا؟ ببینین الان میبینین اینجا این چین ها رو میبینین، این 1 2 3 4 و 5 تا چین اگه ببینین این میشه بیرونه کیفتون، قسمت بیرونی. و اگه همین شکلی که میذارین جلوتون 1 2 3 4 تا دونه از این چین ها ببینین، این میشه دیواره داخلی، قسمت داخلی کارتون. که حالا این شکلی کیف رو، یعنی همین بافت رو روی قسمت داخلیش قرار بدین رو بروتون، روی این قسمت چارچین و نخ بیارین که ادامه بدیم با هم دیگه. ببین بچه از یه سمت شروع کنین، از این 4 تا مهره آزاد این بالا که بهتون نشون دادم. خب حالا یا از این سمت یا از این سمت. من از این سمت شروع میکنم. این دومی سومی رو میبینی، نختون از این دومی سومی مهره رد کنین، این اولی و نه، دومی و سومی. به این شکل. حالا اینجا ما دو سرنخ داریم، یه سرنخ به سمت بیرون بافته، یه سرنخ به سمت بافته. داخل این بیرون بافتیه 2 تا دونه مهره بیارین و بندازین داخلش. به این شکل. حالا دومی رو بیارین سرنخ، توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا بچه ها ببینین دوباره اینجا 2 تا سرنخ ما داریم، یه سرنخ به سمت این بافتتون، یه سرنخ به سمت بیرون بافت. این نخ پایینیه رو که به سمت بافت هست رو از این مهره کنارش رد کنین. دو تا دونه مهره بیاریم بندازین داخل اون سر نخ بالا و ببافیم. محکم بکشیم بچه، اینجا هم قشنگ. به این شکل اینجا دومی خونمون از این قسمت تشکیل شد اینجا. حالا دوباره این نخ پایینتون که به سمت بافت هست رو از مهره کناریش که میشه این مهره از این خونه، این مهره، نخ پایین رو رد کنین. و حالا دوباره اینجا هم 2 تا دونه مهره بیارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل. اینم از این. حالا همین روتین رو بچه باید ادامه بدین. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. من همین روند رو ادامه میدم
چند ثانیه دیگه به اون سمت که رسیدم میگم اون سمت هم چجوری پیش ببرین. من بافت رو همینجوری ادامه دادم، همینجوری که میبینین. بچه به این نقطه که رسیدین که از اون سمت 3 دونه مهره خالی داشتین این بالا، خب وقتی اینه که نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنی، یعنی در مجموع از 2 دونه مهره نخ پایین رو رد کنی به این شکل. حالا اینجا 1 دونه مهره برمیدارین میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، میبافین. مهرم در اومد. بله میبافین همینجوری که بهتون گفتم. ببینید الان این قسمت از بافتتونم به این شکل به اتمام رسید. از توی این مرحله از هر 2 سمت یه مهره خالی داریم، همین نقطه شروع یه مهره خالی، همین نقطه پایان یه مهره خالی این بالا داریم این قسمت. حالا واسه ادامه اگه نختون کوتاه شده که نخ رو رد کنین همه اینا، اگه که نه با من ادامه بدین. ببینید اینجا الان نخمون داخل این مهره هست. خب این سر نخ که به سمت بیرون بافت هست رو از این مهره کناریش، این مهره تکی که باقی مونده رد کنیم و بعد بچه اینجا 2 دونه مهره بیاریم بندازیم داخل همین سر نخ و ببافیم. به این شکل بچه ها. اینم از اولین خونه از این قسمت. حالا از این بعد وارد یک روتین میشیم. نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم. اجازه بدین بچه اینجا قشنگ فشار دست زیاده. از این مهره کناریش رد میشه. 2 دونه مهره میاریم میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. و محکم میکشین و همین روتین این خونه رو هی تکرار میکنین. نخ پایین از مهره کناریش داخل نخ بالا 2 دونه مهره میندازین و میبافین. و همین روتین رو بچه ها ادامه میدین تا برسیم به اون قسمت اون سمت. من ادامه میدم چند ثانیه دیگه بهتون میگم که تا کجا این روند رو و به چه شکل به اتمام برسونیم.